سوگند به نام پاک خدا، سوگند به شیر سفید مادرم، سوگند به دعای نیکی پدر و مادران، سوگند به نان و نمک دسترخوان پیر و جوان، سوگند به آب و خاک مقدس وطن که مسئولیت تقدیر امروز و آینده دولت و ملت تاجیک را بر دوش میگیرم. با نامی به عالم آورش خورد قسم، با شیر سفید مادرش خورد قسم، با هستی ننگ پرورش خورد قسم، با هر سر جان کشورش خورد قسم. بیدار شده، بیدار شده، تقدیر یک است این قسم هر یکی ماست. بر خلق و وطن